داستان پشت طراحی یک کیت و یا خاطراتی که اون کیت با خودش برای ما داره باعث خاص شدن بعضی از کیت ها برای ما میشه. با ما باشید تا 20 کیت خاص تاریخ فوتبال رو بررسی کنید. به فوتبالز خوش آمدید. شماره 20 یکی از زیباترین کیت‌های ایتالیا، یادآور شروع فوتبال روبرتو باجو و پائولو مالدینی و البته قوی‌ترین دفاع تاریخ جام جهانی. شماره 19 مکزیک جذاب 98 و کیت خاص اونها که به تن ستارگانی مثل لوئیس هرناندز و کواتمک بلانکو دیده شده. شماره 18 داشتن این کیت زیبا تنها خاطره خوبیه که اینتری ها میتونه از سال 2014 بیاد چرا که اون سال همه چی براشون بد بود. شماره 17 این کیت خاص ونتسیا حاصل همکاری بین نایکی و امپوریو آرمانی هست، تیم نه چندان مطرحی که البته طرفدارای خاصی داره. شماره 16 یک کیت مینیمال و متفاوت برای بارسلونا و البته یادآور اولین قهرمانی چمپیونز لیگ مسی و شروع دوران نابغه‌ای به اسم پپ گواردیولا. شماره 15 یک اثر هنری و یکی از زیباترین کیت‌های تاریخ لاتزیو، کیتی که آخرین بازی‌های میروسلاو کلوزه با پیراهن لاتزیو رو به خودش دیده. شماره 14 به جرئت میشه گفت این زیباترین کیتی هست که کریستیانو رونالدو در دوران فوتبالی خودش به تن کرد، اگرچه با جام برای اون همراه نبوده. شماره 13 شاید این کیت زیبا و خاص مهمترین نکته‌ای باشه که از اسپانیای قبل از سالهای 2000 بتونیم به خاطر بیاریم. یه تیم ملی معمولی با یک کیت جذاب. شماره 12 حاصل همکاری نایکی، جردن و پی اس جی، این کیت مینیمال، ساده و بسیار جذاب و خاص بود. شماره 11 این یک انقلاب در طراحی‌های آدیداس بود، یک کیت خاص و به شدت محبوب در میان جوانان دهه 70 و 80 میلادی. شماره 10 اولین حضور کرواسی در جام جهانی بسیار جذاب بود، هم نتایجی که گرفتن و هم لباسهایی که به تن داشتن و هم ستارگانی که معرفی کرد. شماره 9 بهترین طرح‌های آدیداس احتمالاً تو دهه 90 زده شده، مثل همین کیت فوق‌العاده آیس روم، کیتی برای ستارگانی مثل رودی فولر و اولین حضور فرانچسکو توتی برای روم. شماره 8 میلان تو دهه 90 از هر نظر جذاب، هم کیت‌هاش، هم نتایجش و هم ستارگانش. شماره 7 شکل و شمایل تیم جذاب آرسن ونگر با این کیت فوق‌العاده و خاص جذاب‌تر هم شد. این کیت واقعا برازنده اون تیم بود. شماره 6 یک کیت خاص برای یادآوری آخرین حضور مارادونا روی زمین چمن، کیت بوکا جونیورز با همون رنگ‌های خاص خودش. شماره 5 باز هم یک کیت دیگه در ارتباط با مارادونا. او با این کیت قهرمان جهان شد و از اون روز به بعد آرژانتینی ها او رو مثل یک بت میپرستیدن. شماره 4 این کیت خاص متعلق به یکی از بهترین تیم های دهه 90 اروپا بود، سامپدوریا
با کلی ستاره بزرگ و کوچیک مثل روبرتو مانچینی. شماره 3. فرانسوی ها با این کیت خاص و جذاب آدیداس اولین جام رسمی خودشون رو به دست آوردن با ستاره بیچونه چرایی مثل پلاتین. شماره 2. یک کار خاص و جذاب دیگه از آدیداس، این بار برای هلند و این بار هم برای گرفتن اولین جام ملی با کمک فان باستن و گولیت. شماره 1. گل سرسبد طراحی‌های آدیداس، یک کار خوشرنگ و خاص برای آلمان برای قهرمانی اونها در جام جهانی 90.